امشب در 24 ادامه اعتراضات در زاهدان در 15مین جمعه اعتراضی. زنجیره انسانی گرداگرد مسجد مکی زاهدان. رئیس ستاد ارتش اسرائیل مدعی رسیدن جمهوری اسلامی به نقطه ساخت بمب هسته‌ای. آویو کوخاوی گفته اسرائیل 3 طرح برای مقابله با حکومت ایران آماده کرده. زمستان سخت اروپا، خیابان آزادی. 3 روز گاز منطقه قطع شده. تعطیلی ادارات، مدارس و دانشگاه‌ها در چند استان به دلیل بحران کمبود گاز. شرکت ملی گاز از مردم خواسته بخاری‌ها رو 6 ساعت در روز خاموش کنند. و پیدا شدن 3مین بسته اسناد محرمانه از اقامتگاه بایدن. رسانه‌های آمریکایی میگن اسناد محرمانه ماه‌ها قبل پیدا شده، اما اطرافیان بایدن خبرش رو مخفی کردن. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال سلام و وقت بخیر. امروز 15مین جمعه خشم و اعتراض در زاهدان بود. معترضان مثل هفته‌های گذشته علیه خامنه‌ای، سپاه و بسیج شعار دادند. بعد از جمعه خونین زاهدان تا به امروز تمامی جمعه‌های این شهر با اعتراض و تجمع گسترده مردم همراه بوده. در تجمع اعتراضی جمعه شهروندان زاهدانی دور تا دور مسجد مکی زنجیره انسانی تشکیل دادند و علیه اظهارات اخیر محمد جواد لاریجانی شعار دادند. لاریجانی گفته بود مولوی عبدالحمید فاقد حیثیت علمیه و مسائل فرقه‌ای رو دامن میزنه. 23 دیما حلقه انسانی به دور مسجد مکی در پی توهین آقای لاریجانی. دانان مردم زاهدان، اتحاد کل بچه‌ها زاهدان. توهین آمیز فردی ناقص العقل به نام محمد جواد لاریجانی در رابطه با مسجد مکی و حضرت شیخ الاسلام مولانا عبدالحمید که باعث ناراحتی و غم جدیدی از جامعه اهل سنت و مردم استان سیستان و بلوچستان گردیده، ما نمازگزاران مسجد مکی و مردم این استان این به حرکت توهین آمیز را به شدت محکوم می‌نماییم. مولوی عبدالحمید اسماعیل زهی این هفته هم به انتقادات تندش از عملکرد جمهوری اسلامی ادامه داده. او گفته هر ایرانی از هر تباری که کشته بشه یک نفر از ماست، چون همه ما با هم هستیم. خواهان آزادی هستند و میگن که آزادی لازم ندارد. اعتراض اگر بکنن با مشکلات مواجه میشن.
اگر انتقاد کنند برای اونها تبعات داره و نویسندگان، روزنامه نگاران، احزاب، سیاستمداران و طیفهای مختلفی که در کشور موجودند، زنان، ساکیه، جوانان شکایت دارند، همه طیفها به نوعی به مشکل گرفتاران. راه برون رفت سرکوب نیست، راه برون رفت آقا زندان نیست، راه برون رفت اعدام نیست. همزمان در شهر راسک هم مردم معترض اقدام به تجمع و شعارگویی علیه جمهوری اسلامی کردند. همزمان در گالیکش استان گلستان نمازگزاران اهل سنت در اعتراض به برخورد امنیتی با مولوی گرگیج امام جمعه برکنار شده در آزاد شهر راهپیمایی کردند. اخیراً اداره اطلاعات گرگان آقای محمد حسین گرگیج را اگر درست تلفظ کرده باشم به دادگاه ویژه روحانیت این شهرستان احضار کرده بود. گرگیج بود تلفظ درست فامیلیشون، عذرخواهی میکنم. در ویدیوهای ارسالی به ایران اینترنشنال پلاکاردهایی با محتوای اظهار اعتراض و انزجار از اعدام جوانان معترض هم دیده میشه. رضا علیجانی تحلیلگر و فعال سیاسی از پاریس با ماساق علیجانی فکر کنم همه معترضان احتمالاً متفق النظر هستند که آنچه که در زاهدان و سراسر بلوچستان داره اتفاق میفته خیره کننده است. همه جای ایران اعتراض بوده ولی اونجا تقریباً هیچ جمعه‌ای نبوده که اعتراض صورت نگیره. با سلام. بله دقیقاً همینطور آقای فرستاد و واقعا درس آموز هم هست. استان سیستان بلوچستان خب به هر حال به لحاظ مذهبی و قومی نژادی شاید از استان‌های اقلیت باشه حالا نسبت به اکثریت جامعه، ولی ظرفیت‌هایی داره که از اون ظرفیت‌های سنتی مذهبی، یعنی ما شاید تنها جایی باشه که شورای الله اکبر میشنویم، ولی به طور خیلی جالبی مترقی‌ترین شعارهای اعتراضات رو ما سیستان بلوچستان شاهدش هستیم. یه استانی که شاهد تبعیض طبقاتی هست، مضاعف از ستم‌هایی که به همه مردم میشه، تبعیض جنسیتی همینطور، تبعیض قومی مذهبی همینطور، فقر جز استان‌های فقیر و محروم کشور هست. بنابراین ما می‌بینیم در شعارهاشون علی‌رغم این همه محرومیت در واقع دارن پیشگام عمل میکنن. شاید جزء معدود شهرها و استان‌هایی باشه که شعارهای اقتصادی هم به موازات شعارهای سیاسی داده میشه، همبستگی ملی هست. ما در حالی که مثلا میتونیم یک جامعه اتنیکی در اونجا رو مشاهده کنیم، شعارهای اتنیکی داده نمیشه. تجارب تلخ تاریخی مرکز پیرامونی که همین الان هم دچارش هستن، این ستم چندگانه رو به لحاظ تاریخی در ناخودآگاهشون هست حکومت‌های متمرکز مرکزی را. بنابراین می‌بینیم زیر بار هیچ نوع حکومتی که مقام مادام العمر داشته باشه نمیخوان برن و شعارهای برابری دموکراسی میدن. حضور زنها خب اونجا جالب هست، مترقی‌ترین شعارها رو دارن زنها میدن، ولی اون چیزی که باعث تداومش شده به گمان من برخورداری
از ظرفیت‌های سنت هست. یعنی نماز جمعه شخصیت محلی و بومی محبوب که شجاعت مدنی هم داره. مولوی عبدالحمید در این چند ماه در واقع رو حقوق انسانی و شهروندی داره تکیه میکنه. این خروج از دایره‌های تنگ شریعت هست که شاید انتظارش میرفت. میگه همه انسان‌ها حقوق دارن، چه مذهبی باشن چه نباشن، شیعه باشن سنی باشن بهایی باشن، همه شهروندان ایران. شعار نه به اعدام میدن، شعار رفراندوم رو خود مولوی عبدالحمید مطرح کرد. و یه دلیلش هم حالا علاوه بر همه اینایی که گفتیم استقلال اقتصادی این نهاد از حکومت در ایران و دولت‌های خارجی است. یعنی برخلاف روحانیت شیعی که بخش زیادیشون الان وابستگی مالی به حکومت دارن و به چاه نفت وصل شدن، مولوی عبدالحمید و روحانیت اهل تسنن در بلوچستان و ماموسه‌ها در کردستان اینا به مردم خودشون وابستن. یعنی دلبستگی و وابستگی به قدرت اقتصادی مرکز ندارن، به دولت‌های خارجی هم ندارن. حالا تفاوت بلوچستان و کردستان در اینه که شاید در بلوچستان بخش سنتی جامعه در اکثریت هست، بخش مدرن شاید که مدار پیرو و تابع اونا هستن. البته جامعه سکولار استان سیستان بلوچستان با چشمان باز و حساب شده داره از این جریان حمایت میکنه. شاید در 57 بخش مدرن جامعه ما یه خورده خوشبینانه و چشم بسته از بخش سنتی حمایت کرد، ولی اونجا جامعه سکولار سیستان بلوچستان با چشمان باز حمایت میکنه. در کردستان بخش مدرن جامعه غلبه داره. البته ماموسه‌های کردستان هم با شجاعت موضع گرفتن، خواهان رفراندوم شدن، بیانیه‌های جمعی خوندن، ولی در کردستان بخش مدرن جامعه در غلبه داره. شاید اون نسبتی هوشمندانی که در سیستان بلوچستان هست در کردستان برقرار نشده، زمین که کردستان بیشترین هزینه رو داده، یکی از پایدارترین مقاومت‌ها رو کرده. اساساً این جنبش از سرقز شروع شد، اساساً یک شعار کردی تبدیل به شعار ملت ایران شد. من بارها گفتم آرزوی شخصی این هست یه بار یک کرد رئیس جمهوری ایران بشه. این به نفع همبستگی ملی ماست و نشون میده که سمپاشی‌هایی که حکومت‌های مرکزگرا میکنن این سمپاشی‌ها غلطه. چه در کردستان چه سیستان و بلوچستان احزاب کردی با هوشمندی تمام جلوی حرکت‌های تندروانه و مسلحانه رو گرفتن، ابزار سرکوب رو از حکومت گرفتن. همونگونه که در زاهدان و سیستان بلوچستان هم اینها تظاهرات مسالمت‌آمیز دارن. کشتار زاهدان رو حکومت خیلی سعی کرد که بگه اینا اسلحه داشتن. من خودم ویدیوهای جعلی دیدم که از نمای نزدیک مثلا 2 نفر رو با لباس بلوچی نشون میده که اسلحه دستشه، مثلا وارد کلانتری میشه. قشنگ من بود فیلمو بعداً بازی کردم و اینو برش میزدن توی یک فیلم واقعی، ولی بعداً هیئت تحقیقی که حتی از مرکز رفت اینو انکار کرد و گفت که مردم مسلح نبودن، ریشه خارجی نداره، اسلحه ندارن و این احساس مظلومیت مردم رو بالاتر برد. به هر حال قبلش هم یک دختر بلوچ و یک فرمانده نیروی انتظامی بهش تعرض کرد بود، اینها هم تشدید کرد. ولی وقتی وارد این جنبش سراسری شدن همانند همه ایران اعتراض کردن، تظاهرات کردن، ولی با استفاده از این ظرفیت‌های سنتی و بومی خودشون شاید بشه گفت پرنفس‌تر از مناطق دیگه ایران دارن ادامه میدن. رضا علیجانی تحلیلگر و فعال سیاسی از پاریس، ممنونم. رئیس ستاد ارتش اسرائیل در آستانه ترک پستش گفته جمهوری اسلامی مواد شکافت‌پذیر کافی برای تولید 4 بمب اتمی رو در اختیار داره. آویو کوخاوی مدعی شده که ایران 3 بمب رو با اورانیوم غنی شده تا 20% و 1 بمب دیگر رو با اورانیوم 60% طراحی کرده. کوخاوی میگه ارتش اسرائیل 3 طرح عملیاتی برای مقابله با جمهوری اسلامی آماده کرده. اول اجرای حمله تلافی جویانه غیر مرتبط با مسائل هسته‌ای، دوم خارج کردن تأسیسات هسته‌ای و سایت‌های مرتبط و سوم در صورت تشدید وضعیت اجرای یک عملیات تمام عیار برای هدف قرار دادن پایگاه‌های نظامی و سایر دارایی‌های این کشور. کوخاوی درباره توافق هسته‌ای هم گفته فقط با مجموعی از 5 فشار اقتصادی، اجتماعی، دیپلماتیک، شکست نیروهای نیابتی منطقه‌ای و طراحی یک اقدام نظامی میشه به گفته او به توافقی مناسب در موضوع هسته‌ای با این رژیم دست پیدا کرد. بابک اسحاقی خبرنگار ما در تل‌آویو با ماست. بابک، به نظر میاد که حالا که داره از پستش کنار میره با زبانی خیلی رساتر هم میتونه صحبت بکنه.
دقیقاً من هم خواستم به همین موضوع اشاره بکنم. آویو کوخاوی به چند مسئله بسیار مهم اشاره کرد که تا وقتی که در پست خودش بود در رابطه با اونها کمتر سخن گفته بود. آویو کوخاوی تا چند روز دیگه پست رئیس فرمانده ستاد ارتش اسرائیل را به هرتزی لوی، یک ژنرال ارتش اسرائیل دیگر خواهد داد و او در آخرین مصاحبه های خودش در پست رئیس ستاد ارتش بیشتر به مسئله ایران پرداخت. باید یک مسئله را هم عنوان کنم فرداد که در اسرائیل گفته میشه که آویو کوخاوی بسیاری از چهره های پیشرفته و تکنولوژی ارتش اسرائیل را دگرگون ساخت و توانست که ارتش اسرائیل را به تکنولوژی های بسیار بالایی برسونه و از همه مهمتر در رابطه با ایران ستاد ایران را در اسرائیل، در ارتش اسرائیل تشکیل داد که به مسئله کاملا ایران خواهد پرداخت. آویو کوخاوی در رابطه با برجام برای اولین بار عنوان کرد که او از همان ابتدا با توافق برجام سال 2015 موافق نبوده، زیرا این توافق به گفته آقای آویو کوخاوی در سال 2031 به ایرانی ها اجازه میداد که مقادیر غنیسازی مواد اورانیوم را هرچند در سطح پایین اما نامحدود و همچنین سانتریفوژ های بسیار پیشرفته را در مقادیر زیاد در اختیار داشته باشند. فرداد به گفته آقای کوخاوی ترکیب این دو چیز میتونه به این نتیجه اسرائیل را برسونه که جمهوری اسرائیل میتونه ظرف چند هفته پس از اینکه تصمیم بگیره بتونه اورانیوم را به 90% و از اونجا بتونه اولین بمب هسته‌ای خودش را آماده بکنه و پس از اون بمب‌های هسته‌ای دیگر را در مدت زمان بسیار کوتاهی در اختیار داشته باشه. دوم اینکه به گفته آقای کوخاوی قرارداد 2015 برجام نظارت بر پروژه و توسعه موشک‌های بالستیک ایران را شامل نمیشد و این مسئله بسیار مهمی هستش برای دست نیابی جمهوری اسلامی ایران به سلاح اتمی و پرتاب اون توسط موشک‌های بالستیک به سوی اسرائیل. آقای کوخاوی در این مصاحبات خودش همچنین اشاره کرد که توانایی‌های ارتش اسرائیل در رابطه با احتمال حمله نظامی به ایران بسیار از سالهای قبل بالاتر رفته و توانایی‌ها بهبود بخشیده شده. اطلاعات دقیق آقای آویو کوخاوی گفت که از داخل ایران ما به دست آوردیم و تعداد اهدافی را که میتوانیم در داخل ایران بمباران کنیم افزایش دادیم. او گفتش که ما تسلیحات حمله را نیز همکنون آماده در اختیار داریم. او گفت ستاد کل نیروهای مسلح، همونطوری که گفتم ستاد ایران را تأسیس کرد که تماما به روی ساخت و برنامه‌ریزی های عملیاتی برای مأموریت حمله به جمهوری اسلامی ایران متمرکز شده و مهمتر از همه این که ما یعنی ارتش اسرائیل او گفتش که روال تمرینات را آغاز کردیم. 2 رزمایش بزرگ در آسمان برگزار کردیم با 10 ها هواپیما و قرار هستش که سال بعد هم یک رزمایش بزرگ دیگر در همین رابطه یعنی حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران برگزار بشه. او گفت ارتش اسرائیل حتی در شرایط فعلی و با اینکه هنوز کمبود هواپیماهای سوخت رسان را احساس میکنه اما باز هم قادر به اجرای تمامی این طرح‌ها خواهد بود و نکته مهم این هستش که دولت اسرائیل برای این موضوع آماده میشه و توانایی مستقل خودش را برای خنثی کردن تهدید سلاح هسته‌ای ایران ایجاد کرده. کوخاوی در آخر گفت ما همیشه خوشحال خواهیم بود که جهان این کارزار را رهبری بکنه و در راه حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران اگر لازم باشه هم ایالات متحده و هم جهان با ما همکاری بکنن. اما اگر این اتفاق هم نیفته اسرائیل به تنهایی قادر خواهد بود که تأسیسات هسته‌ای ایران را مورد حمله قرار بده. ممنونم از تو بابک اسحاقی، خبرنگار ما در اورشلیم که اشتباه گفتم تل آویو از اسرائیل. پیشتر هم آقای کوخاوی با حضور در مؤسسه مطالعات امنیت ملی در تل آویو تاکید کرده بود که ارتش اسرائیل برای روزی که دستور اقدام علیه برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی داده بشه آماده انجام مأموریت. این فرمانده ارتش اسرائیل همزمان همان موقع تاکید کرده بود که ارتش این کشور
دست کم هفته یک عملیات در سراسر خاورمیانه علیه جمهوری اسلامی انجام میده. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن اینجا با ماست. آقای ندیمی اشاره کرده که این بمب‌های هسته‌ای که آقای کوخاوی مدعی شده ایران در آستانه تولیدشون هست با اورانیوم 60% 20%، تا جایی که من میدونم اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنید، برای اون شکافت هسته‌ای باید بالای 90% باشه میزان غنی سازی. آیا این اشاره به بمب کثیف هست در مقایسه با بمب هسته‌ای سنتی که میشناسیم؟ من فکر میکنم این مقدار در ترجمه صحبت‌های ژنرال کوخاوی اشتباه صورت گرفته. به نظر من منظور ژنرال کوخاوی این بوده که با مواد هسته‌ای غنی شده‌ای که ایران داره، اورانیوم 20% و 60% که داره، برای نمونه با اورانیوم 20% غنی شده موجود جمهوری اسلامی اگر تا 90% غنی بشه میتونه 3 تا بمب بسازه و با موجودی 60% میتونه در صورت ادامه غنی سازی تا 90% یه بمب بسازه. اگر اشتباه نکنم آمار سپتامبر رو من یادم میاد که اون موقع ایران حدود 84 کیلوگرم اورانیوم 20% غنی شده داشت و 10 کیلوگرم 60% که از اون زمان تا حالا حتما این مقدار بیشتر شده به این حدی که ژنرال کوخاوی اشاره کرده رسیده. ولی به هر حال باید اینا تا 90% غنی بشن تا به استفاده قابل استفاده باشن برای یک بمب هسته‌ای. البته برای بمب کثیف شما حتی با این ایزوتوپ هایی که توی آزمایشگاه رادیولوژی هم هست میتونید یک بمب کثیف درست کنید. حتی قبل از حرفای آقای کوخاوی، اصلا قبل از این شروع اعتراضات سراسری در ایران، نهادهای مختلفی، تینک تانک‌های مختلفی همینجا در واشنگتن دی سی میگفتن که ایران دیگه به آستانه تولید بمب هسته‌ای رسیده. ولی اون مرحله آخرش، یک غنی‌سازی 90% و 2 از اون شاید مهمتر آزمایش هسته‌ای، چقدر به نظرتون ایران باش فاصله داره و آیا اسرائیل و ایالات متحده به گمان شما اجازه خواهند داد ایران از اون خطوط قرمز هم عبور کنه؟ رهبران سیاسی و فرماندهان نظامی موجود، فعال فعلی اسرائیل و کسایی که قبلا در مسئولیت بودن، همشون تقریبا متفق القول هستن که ایران خیلی نزدیک شده به اون مرحله آخر آماده شدن برای ساخت بمب هسته‌ای و باید اسرائیل دیگه یه کاری انجام بده. ولی این نکته هم خب همشون میگن و یک نوع همه این نظر دارن که اگر ایران به مقدار کافی اورانیوم 90% غنی شده برسه، همچنان معنی اینو نمیده که به بمب اتمی میتونه سریع به دست بیاره. زمان حدود 2 سال رو در نظر میگیرن. ولی این نکته رو باید در نظر داشت که جمهوری اسلامی طبق اسنادی که اسرائیلی‌ها از ایران خارج کردن برنامه هسته‌ایش رو به صورت موازی طی می‌کرده. یک برنامه بسیار محرمانه نظامی داشته، یه برنامه غیر نظامی، ظاهراً غیر نظامی هم داشته که هدفش رسوندن اورانیوم غنی شده به برنامه نظامیش بوده و اون قسمت غیر نظامی بدون نیاز به استفاده و کار کردن با مواد هسته‌ای پیش میرفته، بیشتر روی جنبه‌های نرم افزاری و سخت افزاری کار، از جمله طراحی کلاهک هسته‌ای، از جمله آماده کردن امکانات آزمایش هسته‌ای و ماشه هسته‌ای و خیلی چیز دیگه پیش میرفته و خیلی از اونها به مرحله واقعا آزمایش هم رسیده بوده و میشه اینطور پیش بینی کرد که اگر جمهوری اسلامی اورانیوم 90% غنی شده به اندازه کافی برای 1 یا 2 یا 3 بمب هسته‌ای تولید بکنه، خیلی سریعتر از اون پیش بینی 2 ساله‌ای که خیلی از تحلیلگران و مقامات سیاسی و نظامی کردن به این ساختن بمبی که واقعا قابل استفاده باشه دست می‌کنه. این مخفی کاری‌های جمهوری اسلامی تا همینجا هم خیلی عملاً مخفی نمونده با کارهای اطلاعاتی که به خصوص اسرائیلی‌ها انجام دادن. اما مرحله آخر آزمایش، آیا اون رو میشه مخفی انجام داد؟ چون خود برنامه نظامی هسته‌ای اسرائیل هم خود آزمایش نهاییش هنوز اما و اگر هست که کجا بوده. بیشتر اشارات به یک آزمایش هست در اقیانوس هند، ولی خب خیلی نشانه‌های روشنی وجود نداشته. چقدر اگر ایران بخواد انجام بده چنین کاری عملی هست که مخفیانه یک آزمایش هسته‌ای بکنه؟ بله، گفته میشه که اسرائیل آزمایش هسته‌ایش رو با همکاری آفریقای جنوبی انجام داده و این احتمال هم هست که جمهوری اسلامی با همکاری مثلا کره شمالی این کار انجام بده. یعنی اگر بتونه یکی از این وسایل انفجاری آزمایشی خودش رو منتقل بکنه به کره شمالی و این کار رو در زیر پوشش یکی از آزمایش‌های کره شمالی انجام بده، تا یه حدی میتونه
خیلی پیچیده است، خیلی کارو پیچیده میکنه برای تحلیلگران و برای سازمان اطلاعاتی. البته احتمالاً در نهایت مشخص خواهد شد، به خاطر اینکه اثرات این آزمایش هسته‌ای به جو میرسن و هواپیماها شناسایی آمریکایی میتونن نمونه برداری بکنن از این مواد هسته‌ای و بعد از مدتی آزمایش ممکنه این تردید به وجود بیاد که نه، این بمب هسته‌ای مربوط به برنامه هسته‌ای خود انتقالش هم از خلیج فارس تا رسوندن به کره شمالی تو این مسیر احتمالاً ماهواره‌ها با یک هواپیمای ترابری این کار میتونن انجام بدن. اگر خیلی بی سر و صدا انجام بدن فکر نمی‌کنم کسی متوجه بشه، ولی مسئله این که انجام این آزمایش بعد از مدتی، بعد از یک سری آزمایش‌ها تقریبا میتونن مشخص بکنن که این آزمایش مربوط به برنامه کره شمالی نبوده و بعد اتهامات متوجه ایران طبیعتا خواهد شد. فرصتمون کم هست، ولی اینم میخوام ازتون بپرسم، این صحبت که اگر ایالات متحده با اسرائیل همراهی نکنه، اسرائیل شاید از یک شریک دیگر استفاده بکنه، فکر میکنید یک اشاره به چه کشوری هست و واقعا آیا میشه متصور شد اسرائیل اقدام نظامی بکنه و واشنگتن همراهی نکنه باهاش؟ نه، فکر نمی‌کنم. خود اسرائیلی هم اینو خوب میدونن و البته صحبت‌هایی از این هستش که نخست وزیر جدید اسرائیل آقای نتانیاهو خیلی تلاش خواهد کرد که با عربستان سعودی روابط سیاسی برقرار بکنه، ولی احتمال اینکه یکی از کشورهای خلیج فارس در این زمینه با اسرائیل همکاری بکنن بسیار ضعیف هستش. شاید اسرائیل به کشوری مثل آذربایجان نگاه بکنه، ولی باز هم احتمال خیلی ضعیفی وجود داره. در نهایت این تصمیمات بسیار حساس و کلیدی در تاریخ کشور اسرائیل و معمولا اسرائیل خودش به تنهایی میگیره، مخصوصا اگر اون کشور همسایه ایران باشه. ممنونم از شما فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن اینجا در استودیوی ما. بر اساس اسنادی که نشریه پولیتیکو مشاهده کرده، اتحادیه اروپا در حال بررسی تحریم 40 فرد و نهاد مرتبط با سرکوب اعتراضات از جمله حمید سجادی وزیر ورزش ایران. پولیتیکو نوشته شواهد و مستنداتی وجود داره که سجادی ورزشکاران رو برای سکوت درباره سرکوب‌ها در مجامع بین‌المللی تحت فشار گذاشته بوده. در این گزارش گفته شده وزیر ورزش ایران شخصاً درگیر پرونده الناز رکابی سنگنورد ایرانی بوده که ماه گذشته عده‌ای منزل او و خانواده‌اش رو در زنجان تخریب کردند. نام 17 مقام جمهوری اسلامی و چند نهاد مرتبط با محدود کردن اینترنت در ایران هم در فهرست این تحریم‌ها دیده میشه. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت، با مساق معماریان، به نظر میاد که کلاً اروپایی‌ها دارن این حلقه رو بر دور جمهوری اسلامی تنگ‌تر میکنن. کاملا همینطور است. به نظر من تحریم‌های خیلی مرتبطی هست، چون که به هر حال تا الان تمرکز تحریم‌ها روی مقامات نظامی بوده، امنیتی بوده، کسانی که مثلا فرماندار بودن، مقامات سیاسی بوده، ولی یک حوزه از مقامات وجود دارن که به هر حال از این تحریم‌ها به دور مونده بودن و کسانی هستن که در واقع تسلیم نهادهای امنیتی و اطلاعاتی هستند و کسانی هستند که سیاست‌های اونا رو اجرا میکنن. حمید سجادی به عنوان وزیر ورزش هیچ وظیفه‌ای نداره که جلوی آزادی بیان ورزشکاران رو بگیره و فراتر از اون چارچوب‌های ورزشی که در فدراسیون وجود داره یا فدراسیون مختلف وجود داره بخواد که فعالیتشون رو محدود بکنه. یعنی وقتی که پاشو فراتر میذاره و میشه یکی از بازوهای سرکوب، میشه یکی از بازوهای نهادهای امنیتی، به نظر من شایستگی این هستش که در واقع نه تنها حمید سجادی بلکه رؤسای همه فدراسیون‌هایی که درگیر چنین فشارهای علیه ورزشکاران بودن شایسته هستش که یک بررسی بشه و تحریم‌هایی که داره انجام میشه علاوه بر حمید سجادی شامل اونها هم بشه. آقای معماریان، چقدر فکر می‌کنید این فشارهای روزافزون بین‌المللی بر جمهوری اسلامی میتونه به تغییر رفتارش منجر بشه، یا فکر میکنید که ترک‌هایی در کل حاکمیت ایجاد میکنه که میتونه منجر به فروپاشی بشه؟ من فکر میکنم که قطعاً این فشارها و این اسم بردنها و آبرو بردنها و این خجالت دادنها، در واقع اون چیزی که در غربش گفته میشه، اینها تاثیرگذار هست. اولا که دامنه سرکوب رو محدود میکنه. واقعا ما نمیدونیم که اگر که چنین فشارهای بین‌المللی نبود حجم سرکوب‌ها چقدر میشد. دوم مسئله هست که به هر حال بسیاری از این افراد براشون مهم هست یا حداقل یه مقداری براش این ممکنه که اون وسط گیر کرده باشن و براشون مهم باشه این فشارها، میتونه که اونها رو
به هر حال دفعه بعد که دارن این کارا رو میکنن یه جوری مواظب‌تر بکنه و کسان دیگه که در این پروسه ها قرار میگیرن رو در واقع نگران بکنه که در چه مسیری دارن حرکت میکنن. برای من به نظر من چنین بیانیه‌های مهم هست، این تحریم‌ها مهم هستش. وقتی که اسم افراد به عنوان ناقض حقوق بشر مطرح میشه به نظر مهم هستش. این که میتونه که موجب ریزش بشه به نظر من در دراز مدت قطعا یکی از اهرم هست، یکی از ابزارهای سیاسی هستش که نه تنها در مورد ایران استفاده شده، در طی دهه‌های گذشته در مورد بسیاری از کشورهای جهان که به هر حال رفتارهای مشابهی در مثل ایران داشتن استفاده شده و در دراز مدت جواب داده. و به نظرم کسانی که تحریم میکنن الان یا بیانیه میدن یا افراد در لیست تحریم‌های مختلف میذارن، فکرشون این نیست که مثلا یک ماه دیگه نه رفتارشون عوض بشه، ولی با توجه به سابقه تاریخی که وجود داره، با توجه به الگوها و روش‌هایی که وجود در گذشته، میدونن که این رفتارها باعث ریزش میشه، باعث تردید در بدنه دستگاه سرکوب میشه و مهمتر از همه این مسئله مهم این هستش که مشروعیت و مقبولیت و احترام معترضان رو بالا میبره. یعنی معترضان در خیابون میبینن کاری که دارن میکنن این کاری هستش که با اقبال جامعه جهانی همراه هست، از حمایت قوانین بین‌المللی برخوردار هست، از حمایت سازمان‌هایی مثل سازمان ملل یا دادگاه‌های بین‌المللی این چیزا برخوردار هست. این یک جوری افزایش مقبولیت، مشروعیت و احترامی هستش که معترضین در ایران دارن. از طرف دیگه اثر عکسش برای حکومت هست، بی‌آبرو کردن و مشروعیت زدایی از حاکمیت هست. به نظر من این قلب به قول معروف موتور محرکه چنین اقداماتی است در واقع. و از این جهت بهش نگاه کنیم که در هر زاویه‌ای که به هر حال ما به این مسئله بپردازیم تاثیراتش زیاد هست و برای این خاطر هستش که به هر حال مورد توجه رسانه‌های محلی قرار میگیره، رسانه‌های بین‌المللی قرار میگیره و همینطور جوامع مدنی کشورهای مختلف. ممنونم. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت میشیگان. ابراز حمایت ایرانیان مقیم خارج از کشور با اعتراضات داخلی ادامه داره. گروهی از ایرانیان ساکن آلمان ساعتی پیش مقابل مرکز اسلامی فرانکفورت گرد اومدن و خواستار تعطیلی این مرکز شدند. جمشید بهرامی از فرانکفورت گزارش میده. ما مقابل مرکز اسلامی فرانکفورت هستیم، مرکزی که متعلق به جمهوری اسلامی هست و ایرانیان اینجا تجمع اعتراضی رو برگزار کردند در حمایت از خیزش انقلابی و همچنین علیه تمامی سرکوب و کشتاری که جمهوری اسلامی در دوران حاکمیت خودش انجام داده. این تجمع توسط گروهی از جوانان ایرانی ساکن فرانکفورت برگزار شده و در واقع هدف اصلیشون هم تعطیل شدن این مرکز اسلامی هست، مرکزی که از 30 سال پیش فعالیت‌های خودش رو شروع کرده و از سال 2008 تا کنون طبق گفته تجمع کنندگان در اینجا فعالین ایرانی ساکن فرانکفورت در واقع مورد تهدید این مرکز بودند و به همین دلیل میگن که این مرکز لانه جاسوسی جمهوری اسلامیه. من میخوام با یکی از تجمع کنندگان در اینجا صحبت کنم. برای ما بگید که هدفتون از شرکت در این تجمع چیه؟ هدف ما اینه که بیایم اینجا پشتیبان مردم توی ایران باشیم، پشتیبان تمام زندانیایی که توی ایران هستن و جلوی اعدامایی که تا الان هست جلوی اون اعداما رو بگیریم، جلوی لانه جاسوسی وایسادیم که جلوی این اعمال تروریستی اینا رو بتونیم بگیریم. سپاسگزارم، خیلی ممنون. در واقع هدف‌های دیگری هم دارن تجمع کنندگان در اینجا. میتونم اشاره بکنم به اینکه خواستار این هستن که تمامی نهادها و کنسولگری‌ها و سفارت‌های جمهوری اسلامی در کشورهای اروپایی تعطیل بشه و همزمان با این تجمع در واقع گروهی از ایرانیان از هفته گذشته در اینجا تحصنی رو برگزار کردند در حمایت از خیزش انقلابی علیه جمهوری اسلامی. جمشید بهرامی، فرانکفورت. در ادامه بحران کمبود گاز در ایران، استانداری‌های تهران و آذربایجان به منظور مدیریت مصرف گاز ادارات، بانک‌ها و دانشگاه‌ها و مدارس اونها رو برای روز شنبه تعطیل اعلام کردند. استانداری خراسان رضوی هم به دلیل کمبود گاز همه مدارس و مراکز آموزشی و اداره‌های استان رو برای روز شنبه تعطیل اعلام کرده. در خراسان شمالی تعطیلی ادارات، دانشگاه‌ها و مدارس تا یک شنبه تمدید شده. محمد رضا جولایی، مدیر دیسپچینگ شرکت ملی گاز ایران، از مردم خواسته با خاموش کردن بخاری به مدت 6 ساعت در شبانه روز به صرفه‌جویی کمک کنند. دالغا خاتینوغلو، کارشناس حوزه انرژی از باکو،
با ماست. آقای خاتون اغلو، چطور هستش که یکی از کشورهایی که بیشترین منابع گازی جهان رو داره، دومی بعد از روسیه اگر اشتباه نکنم، در تأمین نیازهای داخلی خودش هم مستصله؟ بله، با درود. بله، ایران 33 تریلیون متر مکعب ذخایر گازی داره، واقعا رقم بسیار بالایی هست. منتها البته ایران سومین تولید کننده بزرگ گاز در دنیا هم هست، اما من بارها گفتم و نوشتم 25% از گاز تولیدی ایران بدون اینکه به دست هیچ مصرف کننده‌ای برسه تلف میشه. هدر رفته گاز در همون مرحله تولید 18 میلیارد متر مکعب، در مرحله انتقال گاز 9 میلیارد متر مکعب سالانه، در مرحله تبدیل به برق و با توجه به راندمان پایین نیروگاه‌ها و همچنین تلفات 13% خود شبکه تقریبا 30 میلیارد متر مکعب تلفات اتفاق میفته. روی هم رفته 65. آقای خاتون اغلو، در مقایسه با مابقی دنیا یا دست کم کشورهایی که گاز فراوانی دارن مثلا روسیه و قطر و ترکمنستان، ایران کجا وایستاده در این ضایعات گازی؟ ایران بعد از روسیه بیشترین ضایعات گازی رو در دنیا داره، اما خب روسیه هم کشور بسیار وسیع هست. اگه با خود ایران مقایسه بکنیم، ایران فکر کنم که بیشترین ضایعات گازی رو داره. و یه نکته هم خیلی کوتاه بگم که میزان ضایعات گازی ایران حتی بدون که به دست هیچ مصرف کننده‌ای برسه از مصرف کل گاز ترکیه با جمعیت مشابه ایران بیشتره. شگفت انگیزه واقعا. فکر میکنید این توصیه هایی که مقامات ایرانی دارن میکنن، از جمله خاموش کردن مثلا بخاری ها برای 6 ساعت، میتونه بحران رو تا حدودی مدیریت بکنه؟ کسری گاز ایران در زمستان روزانه 250 میلیون متر مکعب هست. یعنی با خاموش کردن 6 ساعتی مثلا بخاری ها اگه همه عمل بکنن بدون استثناء، نهایتاً 50 میلیون متر مکعب صرفه‌جویی خواهد شد و نمیتونه جلوی کسری گاز رو بگیره. اما نکته اینجاست که مصرف بخش خانگی گاز در ایران هم خیلی بیشتره. یعنی مردم بایستی وقتی میبینن دولت ملاحظه اونها رو نداره، خودشون حداقل کمک کنن تا بخش خانگی با کسری گاز مواجه نشه. الان با مثلا 6 ساعت، حالا اون پیشنهادیه که مقامات ایرانی دادن، اما حداقل اگر یه مقداری دمای خونه رو پایین نگه دارن میتونن که از فاجعه جلوگیری کنن. ما الان میبینیم که ترکمنستان هم تحویل گاز به ایران رو از روز گذشته متوقف کرده. و خود وضع ایران چطور است برای صادرات گازش؟ متاسفانه ایران بایستی وقتی مثلا پارسال هم کسری شدید گاز داشت این قراردادها رو لغو میکرد یا حداقل یک کاری میکرد که در خود کشور این مشکل. الان ایران 30 میلیون متر مکعب در روز صادرات گاز داره، یعنی نصف کرده صادراتش رو، اما باز هم 30 میلیون متر مکعب صادرات گاز داره. ممنونم از شما. دالغا خاتون اغلو، کارشناس حوزه انرژی از باکو با ما. ممنون از شما. ساعتی پیش 11 عضو شورای امنیت در بیانیه نگرانی شدیدشون را از وضعیت زنان در افغانستان اعلام کردند. این جلسه به درخواست ژاپن و امارات متحده عربی بعد از فرمان اخیر طالبان مبنی بر ممنوعیت کار زنان در سازمان‌های غیر دولتی برگزار شد. در بیانیه اعضای شورای امنیت از طالبان خواسته شده که به صورت فوری تمام اقدامات ظالمانه علیه زنان رو لغو کنند. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک با ماست. مریم، بیشتر به ما بگو در مورد این جلسه. فردا جلسه شورای امنیت در مورد وضعیت زنان افغانستان تقریبا 2 ساعت قبل پایان یافت. اول جلسه عمومی اعضای شورای امنیت پشت درهای بسته برگزار شد. بعد از اون هم متعاقباً جلسه مشورتی بین اعضای دائم و غیر دائم شورای امنیت در این مورد برگزار شد. این جلسه همونطور که تو اشاره کردی در مورد تصامیم اخیر طالبان مبنی بر ممنوعیت کار زنان در
سازمان‌های غیر دولتی و همچنین منع آموزش زنان و دختران در افغانستان برگزار شده بود. بیانیه‌ای به خارج گرفته شد و در این بیانیه اشاره شد به اینکه چطور طالبان دارن قطعنامه‌های شورای امنیت رو کلاً در نظر نمیگیرن و برخلافش عمل میکنن و پایبند نیستن به این قطعنامه‌ها. بعد از اینکه این جلسه شورای امنیت به پایان رسید، بعضی از دیپلمات‌ها اینجا در مقر سازمان ملل به ما گفتن که در این جلسه‌ای که پشت درهای بسته برگزار شده بوده، نماینده آمریکا از اعضای شورای امنیت خواستار تصویب قطعنامه شورای امنیت مبنی بر محکوم کردن طالبان به خاطر این تصامیمشون شده. حالا معلوم نیست که چقدر در این شرایط دشوار زنان افغانستان اعضای شورای امنیت با آمریکا موافقت بکنن، ولی برای تصویب این قطعنامه که حالا دور از انتظار هم به نظر میرسه 9 رأی مثبت اعضای شورا به نیاز هست و همچنین عدم وتوی اعضای دائم 5 عضو دائم شورای امنیت. در این جلسه که امروز برگزار شده، روزا اوتانبایووا رئیس یونما در افغانستان و نماینده ویژه دبیرکل سازمان ملل هم درباره وضعیت زنان افغانستان گزارش داده بودند به اعضا و همچنین در مورد مدیر اجرایی یونیسف و سازمان بین‌المللی نجات هم در این جلسه حضور داشتند. من بعد از جلسه دوباره تونستم با نماینده امارات متحده عربی لانا نصیبه صحبت بکنم. او گفت که امروز در پشت درهای بسته مستقیما اعضای شورا تونستن صراحتاً در مورد وضعیت زنان افغانستان گفتگو بکنن. اعضای شورا متحد هستند در مورد حمایت از زنان افغانستان و باید همونطوری در مورد وضعیت اوکراین با هم متحد بودن، در مورد وضعیت افغانستان هم با هم متحد باشن و از زنان افغانستان حمایت بکنن. حالا فرداد باید منتظر بمونیم و ببینیم که شورای امنیت سازمان ملل آیا قدم عملی تری در مورد وضعیت زنان افغانستان برخواهد داشت یا نه. فرداد به اوکراین چون اشاره کردی، میدونم که جلسه دیگری که همین الان هم دارم میبینم در جریان در مورد اوکراین هم داره صورت میگیره و میدونم که با چند تا از دیپلمات‌ها صحبت کردی. در بخش بعدی 24 دوباره با مریم رحمتی خواهیم بود تا در این باره هم بیشتر صحبت بکنیم. فعلا از تو تشکر میکنم. مریم رحمتی، همکارم از مقر سازمان ملل در نیویورک. دادستان کل ایالات متحده بازرس ویژه‌ای رو برای بررسی نحوه نگهداری مدارک طبقه بندی شده توسط جو بایدن منتصب کرده. ماجرای پیدا شدن مدارک محرمانه در محل زندگی جو بایدن پنجشنبه وارد مرحله جدیدی شد. جمهوری خواهان با مقایسه یورش FBI به خانه ترامپ برای نگه داشتن مدارک محرمانه، جو بایدن رو به استفاده شخصی از وزارت دادگستری علیه رقیب سیاسیش متهم کردند. ساعتی پیش واشنگتن اگزامینر گزارش داد که وکیل شخصی رئیس جمهوری آمریکا به وزارت دادگستری از پیدا شدن سومین بسته مدارک محرمانه در محل اقامت شخصی آقای بایدن اطلاع داده. آرش اعلایی خبرنگار ما از کنگره آمریکا به ما پیوسته. دیگه بدتر از این نمیشد، نه یک بسته نه دو بسته، حالا سومیش هم عیان شده. و بعد هم این پشت سر اتفاقی که در کنگره آمریکا میفته، جمهوری خواهان قدرت در دست گرفتن، دنبال کمیته های جدید بودن، میخواستن راجع به پسر رئیس جمهوری آمریکا تحقیق کنن، هانتر بایدن، و الان این باعث شده که اصلا جمهوری خواهان بوی خون رو استشمام کنن. در طول 24 ساعت گذشته ما مرتبا از آقای جیمز کومر رئیس کمیته نظارت میشنویم که میخواهد به دنبال خانواده بایدن بره. میدونیم بسته اول الان در بنیاد پن بایدن پیدا شده است. موقعی که آقای بایدن ادعا میکنه وکلای ایشون رفته بودن که اونجا رو تمیز کنن. حالا من نمیدونم وکلا چگونه میتونن برن یک دفتری رو تمیز کنن، ولی اونجا به یک پوشه‌ای برخورد میکنن، روش نوشته بوده پرسونال یا مدارک شخصی، و وقتی وازش میکنن پر بوده از مدارک محرمانه و فوق محرمانه. خودشون میرن به وزارت دادگستری میگن این اتفاق افتاده. بسته دوم یادمون هست تو گاراژ در کنار اتومبیل محبوب شورلت کوروت رئیس جمهوری آمریکا. همینم باعث شده مطبوعات آمریکا به این بحران سیاسی اسم جدیدی بدن، اسمش رو گذاشتن گاراژ گیت، به خاطر اینکه الان با پیدا شدن بسته سوم حالا دیگه انگشت
اتهام به هر سمتی در واقع دفتر آقای بایدن میره. این مدارک فرداد مال زمانی است که آقای جو بایدن معاون اول رئیس جمهوری آمریکا بوده. معاون اول رئیس جمهوری اجازه نداره مدارک محرمانه را از کاخ سفید خارج کنه. فقط رئیس جمهوری میتونه این کار رو انجام بده. معاون اول رئیس جمهوری حق اینو نداره که بخواد در واقع مدارک محرمانه رو از طبقه بندی خارج کنه. این دوباره حق رئیس جمهوری است. بنابراین جمهوری خواهان به این اختلافات با پرونده ترامپ اشاره میکنن و میگویند اون موقع جو بایدن و بسیاری از دموکرات ها اینجا انگشت اتهام رو به سمت ترامپ میگرفتن و بهش میگفتن بی مبالات و میگفتن غیر مسئولیت پذیر و الان همین داستان در مورد خود رئیس جمهوری آمریکا افتاده. 24 ساعت است که کاخ سفید در واقع سکوت اختیار کرده. از کارین جان پیر امروز پرسیدن کاخ سفید چه چیزی رو داره سعی میکنه پنهان کنه. ایشون گفت هیچ چیز. گفت همکاری میکنه با بازپرس ویژه. و نکته آخری هم که در این مورد بگم این است که دیشب مطبوعات طنز آمریکا این رو دست گرفته بودن و راجبش صحبت میکردن. یکی از مطبوعات طنز داشت راجب این صحبت میکرد که مدارک ترامپ رو در مارالاگو گرفتن و حالا اسم این رو گذاشته بود کارالاگو به خاطر ماشین کوروت آقای ترامپ. یکی دیگر از کمدین ها میگفتش که دولت ترامپ الان مجبور شده بازپرس ویژه‌ای برای این پرونده تعیین کنه و همه میدونن که آقای بایدن دلش میخواد شغلای جدیدی به وجود بیاره و یک سری از کمدین‌های دست راستی هم تا اونجا پیش رفتن که داستان میگفتن راجب این که یکی از عموهاشون مثلا تو خواب راه میرفته و در حالتی که خواب بوده این مدارک رو جاهای مختلف میذاشته. بنابراین خیلی هم تعجبی نیست که رئیس جمهوری آمریکا ندونه اونها کجا هستند. هم شباهتایی داره با داستان پرونده های آقای ترامپ، هم تفاوت‌هایی داره. حالا تفاوت اصلیش به قول کسانی که با آقای بایدن نزدیک هستن اینه که خود وکلای آقای بایدن آمدن و به دادگستری گفتن، ولی این از سهل انگاری احتمالیش که کم نمیکنه. بالاخره کاری بوده که نباید میشده و الان با این انتصاب بازرس ویژه چقدر شرایط برای آقای بایدن که رئیس جمهور مستقر هم هست میتونه پیچیده‌تر بشه؟ ببین انقدر پیچیده‌تر شده که الان ما می‌بینیم در مطبوعات نزدیک به دموکرات‌ها مقالاتی چاپ میشه که تا 24 ساعت دیگه، حتی 24 ساعت پیش از اون ما اصلا نمیتونستیم تصور کنیم. مثلا نشریه وکس مقاله‌ای نوشته و گفته که آقای بایدن به سیکرت سرویس یا پلیس مخفی خودش اعتماد نداره و فکر میکنه بعضی از اونها طرفدار به ترامپ هستن به خاطر که میگویند این فرستادن این همه مدارک به جاهای مختلف خیلی غیر عادی است. و امروز هم تو کنگره آمریکا من دیدم بعضی از دموکرات‌ها به نمایندگان به مطبوعات میگفتن خیلی مشکوک است اینکه چگونه یهویی به قول این نمایندگان این مدارک سر از جاهای مختلف در آورده است. اما نکته اصلی این است یک، حتی اگر در فرض محال ما بخوایم فکر کنیم که این کار توسط گروه‌های انجام شده که بخوان آقای بایدن رو بدنام کنن، خروج این مدارک از کاخ سفید توسط آقای بایدن صورت گرفته است. یعنی اون مدارک قبلا تو کاخ سفید بوده و معاون اول رئیس جمهوری وقت اینها رو از توی کاخ سفید آورده است بیرون. این بزرگترین مشکلی است که آقای بایدن فعلا داره، برای اینکه ایشون اجازه نداشته در هیچ شرایطی این مدارک رو خارج کنه و الان که اداره آرشیو آمریکا به دنبال اونها هست، دومین سوال این است که چرا اینقدر طول کشیده است، نزدیک به 8 سال طول کشیده است تا بخواد برملا بشه که این مدارک نیست سر جاشون. و مسئله سوم که هنوز هم مطبوعات بهش گیر میدهند این است که این داستان 4-5 روز قبل از انتخابات میان دوره‌ای، یعنی نزدیک به 3 ماه پیش گزارش شده بود. چرا اینقدر طول کشیده است تا مطبوعاتی بشه؟ ممنونم از سوالش علیه خبرنگار ما در کنگره. در حالی که الکسی پولیشچوک معاون وزارت خارجه روسیه از احتمال پیوستن نیروهای بلاروس به ارتش روسیه برای عملیات نظامی در اوکراین خبر میده، وزیر دفاع اوکراین از داشتن حمایت تسلیحاتی غرب ابراز اطمینان کرده. وزیر دفاع اوکراین با بیان اینکه کشورش عملاً به عضوی از ائتلاف ناتو تبدیل شده، ابراز اطمینان کرده که آمریکا و اروپا تجهیزات لازم رو برای مقابله با حملات روسیه از جمله تانک‌های سنگین و سلاح‌های دوربرد در اختیار کیف قرار میدن. وزیر دفاع اوکراین گفته زمانی کشورهای غربی از اینکه کمک به اوکراین باعث تشدید تنش از سوی روسیه بشه نگران بودن، اما دیگه این گونه فکر نمی‌کنن. به گفته او روسیه نیروهای خودش رو برای حمله تازه‌ای در بهار آماده میکنه. شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای سمیعی، حرفای مقامات اوکراینی رو که این روزها میشنویم، از جمله حرفای آقای زلنسکی در همین مراسم گلدن گلوب، به نظر میاد که یک امیدواری دارن که دارن دست بالاتر رو
در روی زمین اونجا به دست میارن. با درود به شما و مردم شجاع ایران کاملا همینطور هست. مقامات اوکراین بر این باور هستند که به خاطر موفقیت هایی که داشتن روی زمین و تونستن نیروهای روسیه رو عقب برانن و در حال حاضر اون تمرکز جهانی بر روی اوکراین هست و کمک جهانی بر اوکراین کماکان ادامه داره و ما میبینیم از نقاط مختلف هم دولت ها هم سلبریتی ها و هم اونهایی که دسترسی به توانمندی مالی دارن به اوکراین کمک میکنن. این کاملا درسته و به نظر من وزیر دفاع اوکراین با اینکه 2 بار اعلام کرده که ما عملاً عضو ناتو هستیم، در حقیقت میخواد یک، کشورهای سازمان ناتو رو در یک امپاسی قرار بده که اونها مجبور بشن پرونده الحاق اوکراین رو زودتر جلو بندازن و 2، روسیه رو یه مقداری قلقلک بده برای اینکه به اونها هم نشون بده که ما داریم به عضویت ناتو در میاییم. در مسکو هم می‌بینیم که فرماندهان نظامی مختلف تغییر می‌کنن. آقای پوتین به نظر یه مقدار کلافه میاد از وضعیت جنگ. کاملا درسته. آقای پوتین در حال حاضر یک مشکلی که داره اون همین هست که راهکار نظامی که در قبل از حمله ایشون به اوکراین بهشون ارائه شده بود هیچ گونه موفقیتی نداشته. به همین خاطر الان آقای پوتین هی داره مهره ها رو عوض میکنه به این امید که بتونه صورت جلسه رو عوض بکنه. مشکلی که ایشون داره اینه که سربازا در خط مقدم جبهه علاقمندی به ادامه جنگ ندارن، از دستورات امرای خودشون تخطی میکنن و این داره به اوکراین کمک بیشتری میکنه. چرا؟ چون عده‌ای از اون سربازان هم به اوکراین میرن و تمام اطلاعات رو در اختیار اونها قرار میدن. اینو پیشتر موقعی که آقای زلنسکی آمده بود در کنار کاخ سفید هم ازتون پرسیدم. در نهایت این نبردی هستش با یکی از مهمترین ارتش‌های دنیا که سلاح هسته‌ای داره. چقدر میتونه فرسایشی بشه برای اینکه واقعا در مرحله آخر شما چقدر میتونید با یک کشوری که قدرت هسته‌ای دنیاست مقابله بکنید؟ ببینید این مسئله‌ای هست که به نظر من تا قبل از این که بهار آغاز بشه زمزمه گفتگو و مذاکرات صلح پیش خواهد آمد. چرا؟ چون کشورهای غربی هم بر این باور هستند که یک جوری بایستی این قائله خاتمه پیدا بکنه. برای اینکه اگر پوتین در یک مخمسه‌ای قرار بگیره دیگه براش چیزی برای از دست دادن نداره و ممکنه متاسفانه به سلاح هسته‌ای دست ببره. اون موقع برای کل دنیا خطرناک خواهد شد. به همین خاطرم به نظر من دولت‌های بزرگ دنیا کوشش خواهند کرد که یک مقداری هر دو طرف رو در جهت مذاکرات صلح هل بدن و من فکر میکنم که یک سری مذاکراتی در یک جای بی‌طرف در حقیقت صورت بگیره که اینها بتونن حداقل هر دو طرف با حفظ آبرو کنار برن. فکر میکنید در سال جاری ممکنه این نزاع به پایان برسه؟ بنده واقعا بر این باور هستم. بله، به خاطر اینکه ببینید روسیه تمام توانمندی نظامی خودش رو به کار برده دیگه. وقتی که وابسته شده به جمهوری اسلامی برای پهپاد و برای اینکه بتونه حمله های خودش رو مستقر نگه داره، پس ما میبینیم که دیگه راهش بیشتر از این نیست و اون ببری که از روسیه ساخته شده بود ببر کاغذی از آب در آمد. اما دولت‌های بزرگ دنیا هم صبر و تحمل مردمشون برای فرستادن کمک‌های بلاعوض به اوکراین بدون اینی که انتهایی داشته باشه تمام خواهد شد. اون ممالک هم درشون انتخاباتی ایجاد خواهد شد و همین باعث میشه که دولت اوکراین هم در یک فشاری قرار بگیره که حداقل پای میز مذاکره حاضر بشن. ممنونم از شما شاهین سمیعی از همینجا در واشنگتن با ما. همین الان هم که داریم صحبت میکنیم جلسه شورای امنیت سازمان ملل در مورد برقراری صلح هست در اوکراین که تصاویر زنده‌اش رو دارید میبینید. نماینده گابون داره حرف میزنه. همین چند لحظه پیش نماینده دائم روسیه در سازمان ملل متحد هم صحبتاش رو به پایان برد و گفتش که هیچ امید چندانی به رویکرد
صلحی که اوکراین به دنبالش هست نیست. خبرنگار ما اونجا در محل هست و در بخش بعدی خبر این رو با جزئیات بیشتری دنبال خواهیم کرد. اجازه بدید همین برنامه 24 رو هم با این تصاویر زنده به پایان ببریم.